الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. یکی از قضایای خیلی مهمی که این روزها با اون روبرو هستیم و مخصوصا فرزندانمون، مخصوصا کسایی که طول سال رو مشغول فعالیت خاصی بودند، الان وقت اجازه و تعطیلات هست. در این وقت چگونه استفاده کنیم؟ اصلا اوقات فراغت یعنی چی؟ چگونه به اوقات فراغت بپردازیم و اون رو چگونه مدیریت کنیم؟ اهمیت زمان چی هست؟ پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند 2 نعمت وجود داره که انسان‌ها در اون کلاه سرشون میره. یکی نعمت سلامت و دیگری نعمت فراغت. این 2 نعمت رو چگونه ازشون بهره برداری کنیم به درستی؟ آیا اصلا فراغت یافتن و اجازه و تعطیلات و استراحت دادن به خود یک فرصت هست یا یک تهدید؟ مهمان گرامی برنامه جناب شیخ محمد رسول هاشمی هستید. عرض سلام دارم خدمت و از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. اگر واسه بینندگان سلام علیکم میفرمایید. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، منم خدمت بینندگان عزیز ارجمند شبکه جانی شارجه عرض ادب و احترام دارم. همچنین خدمت شما استاد زهرابی و انشاءالله که خداوند به ما توفیق بده که بتونیم حق مطلب رو اونطور که هست ادا کنیم تا اینکه بتونیم از این وقتی که خداوند در اختیار ما بندگان قرار داده نهایت استفاده رو ببریم. بله، بسیار متشکرم. مسئله‌ای که برای همه پیش میاد، همه ما یک مقطعی از زمان هست که فراغت بیشتری داریم و ذهنیاً فکرمون، ذهنمون، جسممون، اوقاتمون به کار خاصی مشغول نیستیم. یعنی بار مسئولیت هامون، بار کارا و فعالیتمون یا دوره‌ای رو در فعالیت سنگین گذروندیم، بعد از اون یک دوره استراحت میاد، یک دوره یعنی فارغ بودن از اون مسئولیت میاد. این اوقات از اولا اهمیت این اوقات چی هست و چگونه به اون نگاه کنیم؟ بله، اونطور که گفته شده وقت سرمایه هر انسانی است. بله. اصلا زندگی هر انسان به وقتش مربوطه. یعنی این وقتی که ما داریم سپری میکنیم جزئی از حیات ماست، جزئی از زندگی ماست که اونطور که میگه وقتی که قسمتی از وقت شما بگذرد قسمتی از حیات شما گذشته و سپری شده. یعنی هر انسانی خداوند وقت معینی براش قرار داده. حالا هر کس به حسب اون چی که خداوند مقدر کرده. خیلی هستن که ممکنه عمر طولانی تری دارن، بعضی عمر کمتری دارن. بله. و حالا هر کس بستگی به مقدراتی که خداوند تقدیر کرده. پس اون چه که ما در مورد وقت میخوایم بگیم، اصل بزرگترین سرمایه زندگی هر انسان وقتشه. بله. که باید این وقت نهایت استفاده رو ببره، چون که خداوند انسان رو خلقت کرده و این وقت رو در اختیارش گذاشته برای اینکه بهره بری ببرد. و خداوند در آیات متعددی وظایف انسان رو مشخص میکنه که چگونه از این اوقات و از این زندگی که خداوند در اختیارشون قرار داده بهره ببرند. اولا هدف از خلقت و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. یا جای دیگر خداوند میفرماند که یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. یعنی هر انسانی وظیفه داره که از این وقتش، این عمری که خداوند بهش داده نهایت استفاده رو بکنه و برای آخرتش یک اندوخته‌ای و ذخیره‌ای داشته باشه. پس عمر انسان وقت انسانه و سرمایه زندگی اوست. و حالا یک مثالی هست، میگه که بعضی میگن که وقت کشی کشتن وقت نیست، خودکشی است. یعنی انسان
خیال نکنه که حالا اگر وقتشو داره سپری میکنه در چیزهایی وقت کشی میکنه این وقت کشی به نفع اوست. نه، این یک نوع خودکشی است که انسان داره با زندگی خودش، با وقت خودش که همون حیات خودش هست داره بازی میکنه. و یک مثالی در عرب، نزد عرب هست، میگه الوقت کالسیف ان لم تقطعه قطعک. یعنی وقت همانند یک شمشیر برانه که یعنی تو بخوای نخوای این داره میره و اگر تو اون رو قطعش نکنی اون تو رو قطع میکنه. چون انسان باید از گذر این زمان، چون زمان که دیگه نمیسته، به اختیار ما نیست که ما بگیم والا اینجا مثلا مثل ماشینی که شما سوار میشید هر جا دلت خواد بیستی و استراحتی بکنی بگم اینجا استراحت میکنم. نه، زمان در گذر هست. زمان میگه سیال هست، یعنی در جریان هست. هرگز زمان رو کسی نمیتونه متوقف بکنه بگه حالا من زمان رو امروز مثلا 1 دقیقه یا 10 دقیقه یا 5 دقیقه نگهش میدارم، یه سنه نگهش میدارم. نه، زمان داره میگذره. پس یکی از ویژگی های زمان این هست که گذراست. بله. و عمر انسان در اون سیال هست. بله. و باید انسان نهایت استفاده رو از این گذر زندگی ببره و لحظه های اون رو در فکر به دست آوردن اون چی که به نفع اوست در دنیا و آخرت استفاده ببره. این یکی از ویژگی هایی است که وقت داره و وقت طوری است که جریان داره، یعنی طوری نیست که برگردد به نقطه آغازین. مثلا شما وقتی که از مادر متولد میشید خب کودک هستید. بله. خب هی بزرگ میشید، این در جریان هست و اینطوری نمیشه که مثلا شما دوباره برگردید به نقطه اول، به همون نقطه ولادت. نه، این عمر شما داره سپری میشه. اول نطفه‌ای هستید، بعد متولد میشید، کودکی هستید، بعد نوجوانی میشی، جوان میشی، بعد پیر میشی، بعد عمر تمام میشه. این مراحل زندگی انسانه که باید از این مرحله های زندگیش نهایت استفاده رو ببره و این در مورد اهمیت وقت هست. و ما میبینیم که خداوند در قرآن کریم به خاطر مهم بودن وقت به وقت قسم یاد کرده. بله. یک سوره‌ای هست به نام سوره عصر. بله. والعصر این همه این سوره رو حفظن. بله، حفظن دیگه. سوره است که خیلی کوتاه و مختصر و مفید و اون چه که لازمه یک انسان مؤمن هست که باید داشته باشه رو در این خلاصه شده. و امام شافعی رحمت الله علیه میگه که اگر از قرآن فقط همین سوره نازل شده بود کافی بود برای بشریت. والعصر ان الانسان لفی خسر، یعنی تمام بشریت در خسران و زیان هستند مگر اون کسانی که 4 چیز رو رعایت بکنن. یعنی خداوند به زمانه، به عصر، به وقت قسم میخوره که ای انسان ها والعصر ان الانسان لفی، به درستی که همه انسان ها در خسران و زیان و ضرر هستند الا الذين آمنوا، اول ایمان داشته باشه و عمل الصالحات، عمل صالح داشته باشه و تواصوا بالحق، به حق و اینها وصیت بکنه و تواصوا بالصبر، به صبر و بردباری هم باز وصیت بکنه. پس این 4 چیز اگر انسان دارا باشه در زندگیش، در طول زندگیش بتونه از اونها مراقبت بکنه، انسان خوشبختی است و خودش رو از خسران و از ضرر و زیان هم در دنیا و هم در آخرت نجات بده. با تو این سوره‌ای که اشاره فرمودید، یعنی وقتی که بحث زیان و خسران میکنه یعنی انسان ها همه یک سرمایه دارن و اونم عمرشونه. یعنی یک سرمایه‌ای که همه درش مساویان، همه درش دارن اون رو. حالا با تفاوت‌های خیلی جزئی، یکی بیشتر یکی کمتر، ولی همه دارن. مسئولیتشون تا اونجایی است که این سرمایه رو دارن. ما مسئولیتمون تا اونجایی است که عمرمون رو داریم، زمانمون رو داریم. پس ظرف زمان یک ثروتی است که خدا به ما داده از بدو تولد. و اگر اون رو به درستی استفاده کردیم، از لحاظ فکری ایمان داشته باشیم، از لحاظ عملی اونی که کار نیک انجام بدیم. اینجا هم نفرموده عمل صالح فقط نماز و روزه و زکات و اینا هست، بلکه هر چی که اعمال نیک و خوب هست، هر چی که عمل صالح انجام بدیم.
سپس در این راه هم همدیگر رو تشویق کنیم برای این کار و بردبار باشیم و این راه رو ترک نکنیم. این خلاصه این صورت که خیلی هم مهمه، همونطوری که جناب عالی فرمودید و به ما میگه که عمر ما سرمایه ماست و این سرمایه رو اگر در خیر صرف نکنیم حتما در شر مصرف خواهد شد. اگه گذرا اشاره به این داشته باشید، بس این که آیا به نظر شما وقت فراغت ما یعنی اولا تعریف وقت فراغت چیه؟ بله، خیلی از علما میگن که وقت فراغتی وجود نداره که ما بگیم فراغت هست. آقا پیامبر فرمود علیه السلام درسته، نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس. خب فراغت منظور اینه که انسان در بعضی از مراحل زندگی خب فرصت‌های بهتری داره. مثلا شما در دوران کودکی، در دوران نوجوانی وقتتون بهتره، چون تکالیف زندگی و امورات زندگی شما کمتره، هنوز صاحب خانواده نشدید، صاحب ممکنه مسئولیتی به اون صورت نشدید، مسئولیت کمتری دارید و در یک مراحلی همونطور که شرفم در یک مراحلی مسئولیت ما یعنی یا فراغت ما بیشتره ولی این فراغت همیشه وجود داره. حالا من مثال رو عرض میکنم. لحظه ای هست که ما مسئولیتمون خیلی بیشتره، کارمون خیلی بیشتره، یه وقتی هم هست که نه کارمون یه زمانی هست که ذهن انسان مشغول به مشکلات خاصی است و در همون زمان هم یا بعد از اون زمان هم امکان داره این مشکلات رفع بشه، فراغت بال پیدا کنه. یعنی از لحاظ ذهنی این اشتغال ذهنی که براش پیدا شده بود، اشتغال قلبی که براش پیدا شده بود، الان وقتی هست که انسان دلش مشغول به دنیاش هست، مشغول به آخرتش هست، مشغول به خلاصه بیماری هست، مشغول به دوری هست، مشغول به ظلم و ستم هست، مشغول به بیکاری و نداری هست. اینا مشغولیت همه. ولی وقتی که اینها نباشه، خداوند اینها رو، این نعمت‌ها رو بهش بده که جای این بلاها رو پر کنه، در نتیجه فراغت بیشتری داره. حالا یه انسانی که فارغ البال هست از لحاظ اینکه ذهنش درگیر نیست خیلی زیاد و ذهنش مدیریت میکنه، با اونی که نه این گونه نیست خیلی متفاوت. خب این دو نعمت بزرگی است که خب هر کس خداوند اون نعمت رو، چون که در حدیث اومده نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس الصحة والفراغ، یعنی بسیاری از مردمان در این دو نعمت، یکی نعمت صحت و سلامتی است و یکی نعمت فراغت و یا بیکاری حالا ما بگیم. این دو نعمت هایی است که انسان ها زیاد درش فریب میخورن و گول میخورن. انسانی که خداوند بهش صحت داده، جوان هست، قدرتمنده، در دوران جوانیش خب بی تجربگی میکنه، عبادتی درست انجام نمیده یا اونطور که بعد شاید خداوند رو عبادت نمیکنه، در راههای خلاف ممکنه گام بردارد. خب این وقتی که دوران جوانیش تمام میشه به دوران پیری میرسه، اون موقع قدر اون جوانی رو میدونه. و فراغت بال هم همین گونه است و بیکاری هم همین گونه است که انسان مشغولیتاش کمتره، در زندگی مشغولیت کمتری داره. وقتی که این دوران مشغولیتی که کمتر داشته سپری میشه و مشغولیت زندگی زیاد میشه و مسئولیت های مختلفی او رو در بر میگیره و دیگه حتی ممکنه فرصت خیلی از کارهای شخصی خودش هم نتونه انجام بده. اون موقع هست که قدر این فراغت ها را و این فرصت هایی که خداوند بهش داده میفهمه. پس یه وقتایی هست، من میخوام کمی موضوع روشن‌تر بشه برای بینندگان عزیز. یه وقتایی هست که انسان میبینه یک کسی یا هر کدوم از ماها یه وقتایی پیش میاد که فرصت سرخاراندن هم نداریم. یعنی یک کاری رو تمام نکردیم، یکی دیگه شروع میشه، یکی دیگه شروع میشه و همینطوری. و یه وقتی هم هست نه خیلی راحت به کارامون میرسیم، وقت استراحتمون رو داریم، وقت تفریحمون رو داریم، وقت مطالعه رو داریم. یکی هم هست که نه، واقعا وقتی این رو هم نداره که دو آیه قرآن بخونه. این تا با تفاوت داره. من اجازه میخوام جناب عالی میان برنامه میبینیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، میان برنامه رو میبینیم برمیگردیم و ادامه مبحث. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز.
بحث ما در مورد اوقات فراغت است. چگونه از اون بهره برداری کنیم و اصلا یک نعمت است یا یک نقمت، یک فرصت است یا یک تهدید. خیلی وقتا از جناب شیخ محمد رسول، خیلی از ماها میبینیم یه انسانی اینقدر وقت فراغت ندارد که بگه مثلا اذکار صباح و مسا رو بخونه، اینقدر وقت فراغت نداره که به پدر و مادرش سرکشی کنه. ببینید اینا واجباتن. یه وقت فراغت نداره که به خودش برسه. میبینی انسانی نامرتب، همه مشکلات، همه کاراش عقب افتاده، حتی وقت فراغت نداره که به دکتر بره به سلامتیش برسه. یکی دیگه هم نه، وقتش مرتب و منظمه و این اوقات رو داره. آیا اولا اینکه ما باید این رو حس کنیم، بدونیم که واقعا فراغت یه نعمتی، باید به درستی ازش استفاده کنیم. چه بسا یه روزی برسه ما مثل همون آدم حتی فرصت نکنیم بریم به سراغ سلامتیمون برسیم. بعضی فرصت نمیکنه غذاشو مرتب بخوره. این از جمله چیزهای خیلی کوچیکی است. بله، اینجا اون چیزی که مهم مدیریت هست. یعنی شما نکنید هر مؤسسه‌ای در این دنیا انسان در آن کار میکنه یا متعلق به خودش هست، اگر یک مدیریت صحیح نباشه و کارهایی که باید طبق روال پیش بره اونطور که باید و شاید مرتب نکنه و به زیر دستانش به حساب نگه و اونها رو راهنمایی نکنه که این گونه کارها رو انجام بدن، 100% چنین مؤسسه‌ای با مشکل برخورد میکنه. انسان هم همین گونه است. در زندگی انسان باید وقت خودش رو مدیریت بکنه. مدیریت یعنی چی؟ یعنی اینکه ما وقت خودمون رو کنترل بکنیم. خداوند در قرآن کریم ما مسلمانان رو ارشاد کرده به اینکه هر انسان مسلمانی وظیفه داره که وقت خودش رو تحت کنترل خودش در بیاره و برای زندگی خودش و بهتر زیستن برنامه‌ریزی بکنه. خداوند در قرآن کریم می‌فرمایند که وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. خب اینجا نیا کنید تسخیر خورشید و ماه که خداوند برای انسان مسخر کرده و رام کرده و شب و روزی که میاد و دنیا رو میچرخونه و اینها همه جزو نعمت‌های الهی است که خداوند برای انسان قرار داده که شب و روز باشه تا اینکه شب انسان استراحت بکنه، روز تلاش بکنه. این نعمت‌ها رو انسان خداوند بهش داده که سپاسگزار باشه و وقت خودش رو تحت کنترل خودش در بیاره و مدیریت بکنه وقت خودش رو. حالا ما طول شبانه روز 24 ساعت هست. خب خداوند میفرمایند که وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النهار معاشا. خب اگر کسی بخواد خلاف این عمل بکنه و مدیریت صحیح نکنه، خب با مشکل برخورد میکنه. حالا کسانی هستن که ممکنه شب و روز کردن، روز و شب کردن دیگه. خب چنین افرادی مسلماً در زندگی با مشکل برخورد میکنن، در صحتشون با مشکل برخورد میکنن. خداوند روز رو برای تلاش و کوشش و سعی قرار داده و شب رو برای آرامش، برای اینکه انسان سکون پیدا بکنه و احساس آرامش بکنه و برای فردای دیگری معذرت میخوام یک نوع نیرو دوباره تجدید قوا بکنه. اینطور نیست که مثلا اینها ایجاد شب و روز یک نوع عبث باشد یا بیهودگی باشد. نه، اینگونه نیست. خداوند تمام اون مقدرات و اون چیزهایی که قرار داده برای زندگی بهتر، برای در اختیار قرار دادن اوقات بهتری برای بشریت هست که اونها بتونن از این اوقات نهایت استفاده رو برای دنیا و آخرت خودشون داشته باشند. پس اینه که ما اگر میخواییم در دنیا و در آخرت موفق باشیم باید یک مدیریت صحیح
از وقتمون داشته باشیم و وقت خودمون رو در کنترل خودمون داشته باشیم. قبل از اینکه به مسئله مدیریت زمان برسیم و بحث اون رو چیز کنیم، بحث این که درک این که واقعا این فرصتی حالا خیلی برای خیلی از ماها پیش میاد. ببینید یه انسانی خداوند مدتی مسئولیتی بهش میده، به شدت مشغول انجام وظیفه هست، داره کارش رو انجام میده. حالا این مسئولیت داره، کار میکنه یه جایی، داره تجارت میکنه، داره فعالیت میکنه، داره درس میخونه، داره کشاورزی میکنه، همه اینها رو داریم. هر کسی در یه مقطعی به شدت مشغوله. بعد از اون امکان داره خداوند یه فرصتی بهش بده، اما درک این که این فرصت هست و این رو خوب بشناسیم خیلی مهمه. مثال عرض میکنم، یک شخصی یک جایی کارمند هست، بعد از کار بیرونش میکنن. آیا بشینه پای این که غم و غصه این رو داشته باشه، یا این وقت رو که خداوند بهش داده، چه بسا این فرصتیه، این الان از این کار بیرونش کردن یه فرصتی برای تجدید قوا، یه فرصتی برای بازنگری کارهای خودش، یه فرصتی برای اینکه مهارت‌های جدید رو کسب کنه. اگه این رو با غم و غصه و چرا این کارو کردن و چرا اینجوری شده و چرا اینجوری گذشته و همه عمرش رو صرف این بکنه، تا دوباره مرحله بعدی شروع میشه، مرحله کار و فعالیت دیگه شروع میشه و دوباره مشغول میشه، اون فراغتی که داشته رو همینطوری بیهوده از دست میده. چه بسا خیلی از اینها رو که ما فکر میکنیم که عذابه، خداوند فرصت طلاییه، یه فرصت طلایی دیگه به ما میده که در یه مقطعی از عمرمون یه بازنگری بکنیم، یه تجدید قوا بکنیم و خودمون رو دوباره بسازیم. بله، مسلماً همینطوری. ولی خداوند در قرآن کریم میفرماند که عسى ان تکرهوا شیئا و هو خیر لكم و عسى ان تحبوا شیئا و هو شر لكم. بعضی وقتا انسان ها خیال میکنند که حالا اگر در یک مقطع زمانی یا جایی کار میکنن و اگر خدای نکرده اتفاقی افتاد و از کار برکنار شدن یا اینکه منتقل شدن به جای دیگری، این یک نوع سرفکندگی یا یک نوع سرخوردگی برای اونها باشه، در حالی که این گونه نیست. خداوند ارزاق انسان رو مقدر کرده. خداوند میفرماند و فی السماء رزقکم و ما توعدون. رزق انسان ها در آسمان نوشته شده و مقدر شده و در حدیث هم ما داریم که هیچ انسانی زنده ای از این دنیا نخواهد رفت تا اینکه رزق و روزی که خداوند براش قراره به کامل دریافت بکنه. و یک مثال زیبایی است که بعضی از علما میگن که شما دلخور رزق و روزیت نباشه، رزق و روزیت هر جا باشه خدا برات میرسونه. یعنی شما اگر در صحرا هم باشی رزق و روزیت برات میاد. اون خداوندی که برای تو مقدر کرده آدرس شما رو میدونه. لازم نیست که شما غم و غصه رزق و روزی خودتو داشته باشی. پس اون چه که وظیفه انسان اینه که تلاش بکنه. یعنی فمشو فی الارض فمشو فی مناکبها و کلوا من رزقی. یعنی انسان وظیفه داره که در این دنیا تلاش بکنه، به دنبال رزق و روزی خودش باشه. و حدیثی هست که بسیار سوال اینجا بود که بحث اوقات فراغت رو، یعنی ببینید اوقات فراغت یه نعمتی خداوند به آدم میده، شاید در قالب و در لباس یک نقمت. در الان از کار بیکار شدن یک ظاهرش یک عذابه، ظاهرش یک چیز خوبی نیست. هیچ کسی این رو دوست نداره که مخصوصا در زمانی که مسئولیتی داره، ولی این رو خداوند به عنوان یک نعمت در قالب یک نعمت بهش میده. میبونه این که انسان تشخیص بده که آیا واقعا این نعمته و چگونه ازش استفاده کنه به عنوان یک فرصت. خب همینه. حالا تو شما نگاه کنید، در حدیث ما داریم که میفرمایند که هر آنچه که در این دنیا غیر از ذکر خدا و یاد خدا و اون چه که متعلق به این است باشه برای انسان خسارت هست. انسان در هر حالتی، حالا کار داشته باشی بیکار باشی، انسان باید وقت شناس باشه و وقت خودش رو کنترل بکنه، تحت اختیار خودش بده. مثلا شما وظیفه دارید که اذکار صبحگاه و شامگاه رو بخونید و این که شما بهانه بیارید که من فرصت این ندارم که حتی اذکار بخونم. خب اگر ما بخوایم دنبال کار دنیا باشیم، کار دنیا که خلاص شدنی نداره، پس یکی بیاد بگه آقا من اصلا فرصت نماز خوندن ندارم، نمیتونم نماز صبح بخونم، نمیتونم نماز ظهر بخونم، اصلا بیکار نیستم، وقت ندارم.
این یک گول زدن و فریفتن خود انسان است که انسان خودش رو با این دسیسه ها و این فکرهای شیطانی فریب میده. اگر انسان درست اوقاتش رو منظم بکنه، هر اداره نگاه کنید وقت معینی داره. مثلا شما بهتون میگن که آقا اداره اینجا از ساعت 8 کار شروع میشه تا ساعت 2 ظهر، یا مثلا از 7 تا ساعت 12. هر کسی، هر اداره برای خودش اوقات معینی داره. انسان هم باید اوقات خودش رو مشخص بکنه. اون چی که خداوند از انسان خواسته، اوقاتی که شما باید عبادت رو انجام بدید، باید وقت برنامه‌ریزی بکنید که سر اون وقت شما فراغت کامل حاصل بکنید، یا حتی اگر فراغت حاصل نکنید باید رها بکنید کار. خداوند در قرآن در سوره جمعه میفرماند که یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الی ذکر الله و ذروا البیع. یا که هر چی تو دستته باید بذاری، رها بکنی. به خاطر چی؟ به خاطر یاد خدا، ذکر خدا. اینجا وظیفه است که تو بری این کار انجام بدی. دیگه بهانه نیست که من بگم من کار دارم، مغازم شلوغه و مشتری دارم نمیتونم ببندم. نه، ذروا البیع، داد و ستد رو رها بکنید. وقت ذکر رو ذکر وقت ذکر رو ذکر کن، وقت نماز بخون. اینجا یعنی مدیریت، یعنی اینکه انسان اوقات خودش رو مشخص بکنه. اینی که من بگم آقا اینجا وقت بیکاری نیست و وقت ندارم، این حرف بیخودی است که انسان. چند مرتبه به بحث مدیریت زمان اشاره فرمودید. در زمان پیامبر اکرم علیه السلام الگوی ما هست، ولکم فی رسول الله اسوة حسنه. در زمان پیامبر به مدیریت زمانشون نگاهی داشتند و زمان رو چگونه مدیریت میکردند؟ بله، 100%. خب خداوند در قرآن کریم میگه ولکم فی رسول الله اسوة حسنه، یعنی الگوی ما رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. بله. و اون چه که ما داریم از رسول الله است. و ما ینطق عن الهوی ان هو الا وحی یوحی. هر چی که خیر دنیا و آخرت هست رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را بدان امر کرده. و ما وقتی که میبینیم زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم چقدر یعنی منظم بوده و چقدر مرتب بوده و نظم و ترتیب داشته در زندگیش. حضرت عایشه صدیقه میفرمایند که از نظر عبادت رسول خدا صلی الله علیه و سلم نظم خاصی داشتن. یعنی وقت عبادت رو طوری تنظیم میکردن که شبها وقتی که میخوابیدن مسواک میذاشتن بالا سر خودشون و مکررن مسواک میزدن، و وقتی که بلند میشدن برای نماز شب اول مسواک میزدن، سپس میرفتن وضو میگرفتن و میستادن به نماز. حتی در نماز، در کیفیت نماز رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت عایشه صدیقه چگونه برای ما بیان میفرمایند که حتی طوری میستادن و نماز رو طولانی میکردن که پاهای رسول خدا صلی الله علیه و سلم ورم میکردن. و حضرت عایشه صدیقه فرمودند که ای رسول خدا چرا چنین کاری سر خودت در میاری، در حالی که خداوند گناهان ما قبل ما بعد تو رو آمرزیده؟ چه ضرورتی داره که این همه به خودت فشار بیاری؟ بله. نگاه کنید جواب رسول الله چقدر زیباست. میگه افلا اکون عبدا شکورا. بله. خداوند وقتی این نعمت رو به من داده، آیا من نباید بنده شکرگزار باشم و شکر خدا رو به جای ببرم که خداوند این نعمت عظیم رو به من عطا کرده و من که یک انسان ضعیف هستم، این همه خداوند ارزش مرا بالا برده، پس باید وظیفه من اینه که شکرگزار این نعمت باشم. پس اینجاست که انسان باید همیشه شکرگزار اون نعمتایی که خداوند در اختیارش قرار داده باشه. پس میبینیم که رسول الله در کل زندگیشون میبینیم مرتب بودن، منظم بودن، وقت گذاشتن. پس یکی از قضایایی که مرتبط به مدیریت زمان هست نظم هست. بله. نظم یکی از مسائلی که مرتبط به مدیریت زمان هست در مسئله کارهایی که ما داریم و اعمالی که انجام میدیم. توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم و برمیگردیم و بقیه مطالبی که در بحث مدیریت زمان هست. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث اوقات فراغت و اهمیت اون و اینکه آیا یک فرصت هست یا تهدید،
داشتیم بحث میکردیم که به مدیریت زمان به عنوان یکی از قضایای خیلی مهمی که به ما کمک میکنه که بتونیم از اوقات فراغتمون به درستی استفاده کنیم بحث داشتیم که پیامبر اکرم علیه السلام چگونه از مدیریت وقتشون و مدیریت وقت داشتن و چگونه استفاده میکردن. یکی از قضایایی که جناب شیخ محمد رسول به اون اشاره کردن این هست که یک وجود نظم هست و دین این رو به ما یاد میده. اینکه نمازها هر نمازی در جای خودش، 5 فرض هر فرضی در یک وقت خاصی خونده میشه، این یکی از قضایایی که به ما یاد میده مدیریت وقتمون داشته باشیم، منظم باشیم در استفاده از وقتمون. جای نماز رو عوض نکنیم با کار دیگه، جای کار دیگه رو با نماز عوض نکنیم، هر کدومشون در جای خودش. بله میفرمایید. بله، نگاه کنید نظم خیلی مهمه. نگاه کنید در طول، یعنی در تمام زندگی رسول الله، در لحظه های زندگی رسول الله نظم بوده. همچنین طوری نظم رو به اصحاب یاد میدن، خصوصا در نمازها. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و آله به نماز میستادن میفرمودن استو اعتدلوا، یعنی صفها رو راست نگه دارید و مستقیم بیستید. حتی در بعضی روایات اومده که وقتی یکی از اصحاب به کمی سینه‌اش جلوتر از بقیه بود، فرمودن که صفها را درست کنید و در صف اختلاف نکنید و صفها را کج نکنید که خداوند بین شما اختلاف میاندازد. این نظم چگونه به اصحاب یاد میدن که چگونه منظم باشند و حتی در کیفیت نماز رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که انما جعل الامام لیؤتم به، امام قرار داده شده که انسان پیرو او باشه، تابع او باشه. فاذا کبر فکبروا، وقتی که الله اکبر بود بعد شما الله اکبر بگید. یعنی تمام نظم کیفیت نماز، کیفیت رکوع رفتن، کیفیت بالا آمدن. حتی در احادیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که هر کسی که سرش رو جلوتر از سر امام بالا بیاره، آیا نمیترس از اینکه خداوند سرش رو تبدیل به سر الاغ بکنه؟ یعنی این دلالت بر این چی؟ بر عظمت و بزرگ بودن گناه این عمل هست. و خیلی مهم است در بحث نظم زمان و اینکه انسان وقتش رو تنظیم کنه، اینکه نماز مثلا فرض کن فرض رو سر وقت خودش بخونی، نمیشه سنت رو به جای فرض خوند. وقتی فرض خونده میشه نباید سنت رو بخونی. و اینکه پس یکی از قضایای اینکه نظم بدیم به اوقاتمون و کارامون رو توی وقت‌های مناسب خودش انجام بدیم. موضوع دومی که وجود داره در بحث مدیریت، بله، تقسیم اوقات شبانه روزی. بله، ما میگیم انسان باید مدیریت داشته باشه روی اوقات خودش و تقسیم بکنیم. رسول خدا صلی الله علیه و آله اونطور اوقات شبانه روزش رو تقسیم میکردن که وقتی که به خانه میرفتن اوقات خودش رو به 3 قسمت تقسیم میکردن. یک قسمت برای عبادت خدا، قسمتی برای خانواده و قسمتی هم برای خودشون. اونی که مربوط به عبادت بود اصلا فقط مخصوص عبادت بود و اون قسمتی که مخصوص خانواده بود مربوط به خانواده بود و با خانواده می نشست و صحبت می کرد و با اونها حالا شوخی می کرد و به مشکلات اونها رسیدگی می کرد. اون چی که مربوط به خودش بود دیگه اونجا بین خودش و بین مردم تقسیم می کرد. بله. و به مثلا اوقاتی که برای خودش بود به مشکلات مردم هم رسیدگی می کردن. پس اینجا نظم و ترتیب در اوقات انسان که اوقات خودش رو منظم بکنه و یک برنامه کاری درست داشته باشه که در این ساعت مثلا در این روز مثلا اینجا این کار رو باید انجام بده. دیگه وقتی که انسان مرتب کرد، برنامه ریزی کرد، خب دیگه مشکلات پیش نخواهد اومد، چون انسان مدیریت داره میکنه و داره برنامه ریزی صحیح کرده و طبق اون برنامه داره پیش میره. بله. پس انسان وقتی که طبق برنامه پیش رفت موفق خواهد شد. بله. و هر اجتماعی یا هر مجتمعی که برنامه ریزی درست داشته باشه اینها به موفقیت بیشتری نائل خواهند اومد. نگاه کنید ما در زمانهای گذشته که مسلمانان مرتب بودن، منظم بودن، اوقاتشون ترتیب داشت، میبینیم چقدر اسلام پیشرفت کرد.
چقدر مسلمانان در رخا و آسایش و پیشرفت بودن، ولی از زمانی که مدیریت آنها سست شد در وقتشون، مدیریتشون در زندگی نادرست شد، مسلمانان روز به روز به عقب رفتند و دشمنان ما که برنامه زندگی رو از ما گرفتند و با ترتیب درست و برنامه‌ریزی صحیح اومدن تلاش کردن و از ما جلو زدن. این نتیجه یک برنامه‌ریزی صحیح انسان در زندگی وقتی داشته باشه، روز به روز به موفقیت بیشتری نائل خواهد بود. بله. بحث این اولویت بندی رو که اشاره فرمودید، این که اولویت یکی از فاکتورهای مدیریت زمان مسئله اولویت بندی هست. چه کارهایی رو در چه وقتی انجام بدیم، اول کدوم انجام بدیم، بعد کدوم انجام بدیم. یه چیزی که ما خیلی از اون فرار میکنیم. بشر همیشه به طبعش تمایل به تنبلی داره. بشر یه موجود تنبلیه، تمایل به تنبلی داره، تمایل به استراحت داره، تمایل به خوشگذرانی داره. میبینیم خیلی از مواقع هست که ما کار مهم داریم، اما اگه فرصتی پیش بیاد، اگه کسی بیاد با ما بشینه، حرف زدن های طولانی، گپ و حدیث های طولانی که وجود داره بین مردم، باعث میشه واجباتی که برگردنشون هست فوت بشه. رسول الله علیه السلام منع کردند که میگه پیامبر قبل از نماز عشا نمیخوابید، بعد از نمازم بیدار نبود. یعنی بعد از نماز عشا دیگه خواب بود. استراحت میکردن برای اینکه تقویت بشن برای روز بعد. امروز چقدر شب‌های طولانی رو ما بیدار میشینیم و وقت رو با حرف و حدیث‌های جانبی بی ارزشی که فقط میگذرونیم، یا صرف کردن پای تلویزیون، یا صرف کردن پای سرگرمی‌های دیگه. خب اینا وقتی که مدیریت ناصحیح باشه همینطوره. نگاه کنید رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث میگه اغتنم خمسا قبل خمس. یه انسان باید غنیمت بشماره 5 چیز رو قبل از 5 چیز. میگه که شبابک قبل حرمک. انسان وقتی که جوان هست باید این جوانیش رو غنیمت بشماره، در طاعت و عبادت و بندگی و تلاش و زندگی سپری بکنه، قبل از این که پیر و ناتوان و سست بشه که دیگه نتونه کاری بکنه. این یکی از همون نعمتان مغبون فیما کثیر من الصحت و الفراغ. این صحت در همین حدیث که اغتنم خمسا قبل خمس یکیشون فراغه. بله. خب همینم میگه حالا وقتی که جوانی انسان جوان هست، قدرت داره، نیرو داره، در هر کاری نیروی کار داره، نیروی عبادت داره، میتونه همه کارها رو خوب انجام بده. بله. خب انسان باید این در پیری اینو نداره. بله در پیری اینو نداره. و همچنین میگه که صحتک قبل سقمک. انسان صحت و سلامتیش قبل از اینکه بیمار بشه. انسان وقتی که صحیح و سلامت و تندرسته، خب راحت میتونه کارها رو انجام بده. اون چی که به اون محول میشه صحیح و سالم و درست انجام میده. ولی وقتی که انسان بیمار شد، خب این بیماری خیلی از کارها رو از انسان میگیره و خیلی از مشکلات براش پیش میاد و خیلی از امورات زندگی خودش رو هم ممکنه نتونه انجام بده. یعنی اون کارهایی که خودش ممکنه روزمره انجام میداده، کارهای شخصی خودش هم نمیتونه انجام بده و نیاز داره که دیگران برای او انجام بده. پس یکیشون شد این که جوانی رو قبل از پیری و سلامت رو قبل از بیماری. بله. و غنا که قبل فقر. انسان وقتی که ثروتمند، خود ثروت که همیشه دائمی نیست و همیشه با انسان نیست که بعضی وقتا انسان هست ثروتمنده، بعضی وقتا میشه که نه ثروتش از دست میده، فقیر میشه. انسان فقیر ثروتمند میشه. چه بسا فقر، یعنی همیشه یک انسانی کل عمرش هم غنی باشه ولی امکان داره بیمار باشه، امکان داره مسئله دیگری داشته باشه. بله. غنا که قبل فقر، یعنی انسان به قولن همون غنا این نیست که فقط مال باشه. الغنا غنا النفس. ممکنه غنای انسان نفسش هم غنی باشه، این خودش یک نوع ثروته. پس غنا که قبل فقر، انسان ثروتش قبل از اینکه فقیر بشه. در هر چیز انسان ممکنه ثروتمند باشه، در فکرش ثروتمند باشه، در قدرتش ثروتمند باشه، در مالش. اینا همه باید انسان نهایت استفاده را از این ثروت ببره قبل از اینکه فقیر بشه. دست دیگران رو گرفتن خب باعث میشه که انسان محافظت بکنه بر اون ثروتی که خداوند بهش داده. و همچنین فراغ که قبل شغلک، همون از صحت و فراغ میشه اینجا فراغت. انسان وقت فارغی داره، فراغت داره، فراغت بال داره، فراغت وقت داره.
اینها خب بهترین نعمت فراغت بال هست. انسان بالش فارغ باشه، یعنی شما فکرت آزاد باشه. خیلی هستن که این فکر وقتی مشغوله دنیا روزش خراب میشه. ممکنه تمام وسایل آسایش و آرامش همه چی داره ولی فکرش مشغول زندگی، یعنی برای جهنم میشه. پس انسان باید اون فراغتی که خداوند براش به اصلح نگه، خداوند میگه و اصلح بالهم، یعنی بال انسان وقتی که خوب باشه، اصلاح بشه، همه چی یعنی به کام انسان شیرین میشه. از خلاصه چند تا روایت این میرسه که فراغت یک فرصته، فراغت یک نعمته. همونطور پیامبر فرمود فراغت نعمته. در این حدیث هم فرمود اغتنم خمسا قبل خصم. میگه غنیمت بشمار، یعنی خداوند فرصتی بهت داده، این فرصت رو غنیمت بشمار. ولی یک شعر معروفی هست میگه الفراغ و الشباب و الجدة مفسدة للمرء ای مفسده. میگه که فراغت و جوانی و پولداری مفسده هست برای انسان، یعنی اون وقت باید مواظب باشی که از اینها درست استفاده کنی. بله. خب یکی از مسائلی که خیلی مهمه، چون که شما هم فرمودید، بعضی از نعمت‌ها ممکن انسان وقتی خداوند به انسان میده باعث نقمت انسان میشه. ان الانسان لیطغی ان رآه استغنی. این یکی از راههای فساد هست که انسان وقتی که دید ثروتمند بی‌نیازه سبب طغیان و سرکشی میشه. پس انسان باید همیشه شکر خداوند رو به جای بیاره از این نعمتی که به انسان داده. یکی از مسائلی که خیلی امروزه ما دچار اون هستیم و باعث بدبختی ما شده، مشغول کردن خود و دخالت کردن در اموری که نامربوط هست و به ما ربطی نداره. این بسیاری از زندگی ما را نابود کرده که بیشتر ما مسلمانان مشغول حرف و حدیث در مورد دیگران و دخالت در امور زندگی دیگران هستیم که حقیقتش هیچ نفعی برای ما که نداره، ضرر هم برای ما داره. بله. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح میفرماید من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی. انسان باید اون چی که به او ربطی نداره رها بکنه، ول بکنه، دنبال اون نره، چون از نیکی اسلام شخص مسلمانه که هر اون چی که به دردش نمیخوره ول بکنه، به دنبال سفاسف امور، به دنبال امور نامربوط و که اصلا به او ربطی نداره نباشه. بله. این مشکلی که الان مشکل ساز شده برای ما کشورهای اسلامی اینه. نگاه کنید یک شخص غربی یا غیر مسلمان اصلا گاهی در این امور اصلا دخالت نمیکنه، گاهی کاری به زندگی دیگران نداره که در امور زندگی دیگران دخالت بکنه. بله. متاسفانه اون چی که ما گریبانگیر ما شده و ما رو بدبخت کرده این هست که میخوایم ریز و درشت زندگی دیگران رو بفهمیم. یعنی سرک میکشیم تو زندگی دیگران، دخالت میکنیم در زندگی دیگران و حق رو ناحق میکنیم و یعنی خیلی از امور و گرفتاری هایی که حقیقتش باعث اتلاف وقت و خرد کردن اعصاب و که هیچ نفعی برای انسان در بر نداره انسان انجام میده. پس ما باید سعی کنیم این حدیث رسول الله را آویزه گوشمون بکنیم و اون چی که به ما ربط نداره از امروز رها بکنیم، ولش کنیم. بله. هم اعصاب خودمون راحت میکنیم، هم آخرت خودمون خوب میکنیم، هم زندگی خودمون رو شیرین میکنیم. بله. ما یک دقیقه بیشتر به پایان برنامه نداریم. اگر ممکن هست که در مورد اینکه بحث مدیریت زمان رو چند مطلب رو فرمودید. یکی اینکه نظم، دوما اولویت در کارها، سه مجاهدت و تلاش کردن برای اینکه انسان در مسیری حرکت کنه که به دینش یا به دنیاش مربوط باشه، همونطوری که حدیث رو هم اشاره کردید. مسئله بعدی مهار کردن نفس. آیا چقدر تأثیر داره؟ اینکه ما خیلی وقتا خواهش‌های نفسانیمون، نفس بشر استراحت میخواد، لذت میخواد، ولگردی میخواد، خوشگذرانی میخواد، در حالی که کار جدیت میخواد، تلاش میخواد. در یک دقیقه اگر جنبندی بفرمایید ممنون میشه. نفس، چنان که یک از علما میگه که نفس انسان مانند یک اسب وحشی است و انسان خودش مانند یک سوارکاره.
هر چقدر که انسان در این سوارکاریش ماهر باشه میتونه که این اسب سرکش رو کنترل بکنه. شما وقتی که در اسب سواری مهارت دارید میتونید نفس خود رو کنترل بکنید. هر چقدر کنترل برش داشته باشیم تو رو به راه خوب میبره. به راه خوب میبره. حالا اگر وارد نباشی این اسب سرکش شما رو زمین میزنه. بسیار متشکرم از حضور شما جناب شیخ محمد رسول هاشمی و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. هفته آینده هم در مورد موضوع دیگری که مرتبط به این موضوع هست صحبت خواهیم کرد. تا هفته دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.